سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امیدوارم که پر انرژی و شاد باشید. تو این ویدیو اومدیم به مرکز تهران و یه خیابون شلوغ که توی منطقه 7 قرار داره. اینجا میدون هفته تیره که یکی از مهمترین میادین تهران محسوب میشه. تاریخچه اینجا به دوره پهلوی برمیگرده و جالبه بدونید که در گذشته به میدون 25 شهریور نامگذاری شده بود و بعد از انقلاب تغییر نام پیدا کرد. همونطور که میبینید دستفروشای زیادی اینجا هستند و کالاهای متنوعی اینجا عرضه میشه و میشه گفت این خیابون همیشه شلوغه. دوستان، ترافیک این منطقه خیلی بالاست و اگه قصد دارید به این میدون بیاید بهترین راه استفاده از مترو و اتوبوسه. ایستگاه مترو هفته تیر دقیقاً کنار میدون قرار داره و سریع‌ترین راه برای رسیدن به اینجاست. مثل همیشه منتظر نظرات زیبای شما عزیزان هستم و اگه این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً اون رو با دوستاتون به اشتراک بذارید و با لایک ویدیو از من حمایت کنید. بریم و ادامه ویدیو رو با هم ببینیم. اسماعیل برات میگیره. شانس داشتم میشه خیابون همه کالا ببرم.
من برم. دوستای عزیزم، ممنون که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید تا افراد بیشتری اون رو تماشا کنن. اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا روزای آینده به جاهای بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم.